و البته نبودن الکسی ماتروسوف و نوزیم باباجانوف که هر دو هم با سبب گرفتار شدن با بیماری دنیاگیر کووید 19 در بازی امروز شرکت ندارند. این تلفات ابراهیم زاده و حجیبای زیوف در بازی امروز شرکت نمیکنند، یکی با سبب کارت سرخ و دیگری با سبب کارت زرد. در حالی دسته سرافشان باشد تلفات اساسی این نبودن فوتبالباز جهانگیر سفرов است که مفصول با جمهوری ازبکستان سفر میکند برای شامل شدن به هیئت دسته توران و این بسیار یک خبر مهم است برای تمام هواداران فوتبال تاجیک. بیننده عزیز برای مشاهده میکنیم که خوجند و سرافشان صدرنشین هستند. سردیو کولاباتو فرصت برای در حملهگری دسته خوجند، ضربه و توپ از پهلوی دروازه قربان علی بابایف از میدان بیرون می شود. با تو فوتبالبازان دسته سرافشان خورشید اولیموف پرتابی و ضربه خیلی خوبی الهام براتوف دوستان ارجمند. فرصت بسیار موفق بود برای کاپیتان دسته سرافشان. خب بهترین فرصت بود پرتاب خورشید اولیموف و جریمه‌گاه و الهام براتوف با سر توپ رو نه اینجا دروازه بون خیلی خوب بازی کرده است. از میدان بیرون می شود. توپ زود با بختیار چوریف هوا داده شد و اینجا پنالتی و دروازه دسته سرافشان تعیین کرده می شود. دوستان ارجمند حالا از مد نظر او دور نموند. با کتف از پشت بختیار قلندرов مقابل بختیار چوریف بازی کرد و بیاد به لحظه تکرار متوجه می شود و این باعث شد که کاپیتان دسته خوجند از پای افتاد و نسلو کبیروف باشد. حالا ما ببینیم که کدام موفق میشن و حساب شده می شود در بازی امروزه. عبدالمومین زبیروف و ضربه پنالتی گل میزند اما اینجا سیو میگیرد زبیروف دوستان ارجمند و ضربه عبدالمومین زبیروف از پنالتی و کنجی دروازه او میخواست گل خود را ببینید جشن بگیرد ولی از رانی پای خود جراحت گرفت. ضربه الهام براتوف بسیار خفناک و دروازه‌بان آن را برمیگرداند. دوباره ضربه زده شد از جانب صاحب سه گردید. اگر همین حالا حساب مساوی انجام میافت شاید هر دو دسته ارزنده بودند و همین طرف صدای شتکی داور نصرالله کبیروف از انجام بازی دوري سه‌نظامی چمپیونات مملکت بین دسته های لیگ عالی در دربی شمالی تاجیکستان میان تیم های خوجند و سرافشان با یک گل زده عبدالمومین زبیروف به انجام میرسد. Kalaşko'ya giriyor. Dur kere. Mahalleli. Kalaşko'ya gir. Bola gitti. Bak o kamyon. Çünkü Kalaşko'ya. Dur kolu başladı. Bakalaşka. Força aqui para classificar.
गिरे गिरे मोहम्मद अली जब्त शुरू صبح کامدگی زیر جان